سلام دوستان عزیز، ساخت هستم. ما را از کانال آیتیک تماشا میکنید. دوستان عزیز، امروز در این برنامه خود به شما یاد میدم که ما چطور با شماره امریکا، یعنی با شماره فیک، ما بتونیم که برای خود واتساپ درست کنیم. یعنی که شماره از خود ما نباشه، شماره امریکا باشه، یا ایالات متحده امریکا یا کانادا، مکزیکو، برزیل، هر کدامش باشه، شماره امریکا باشه و واتساپ از خود ما باشه. ما بتونیم که همراه شماره فیک، یعنی شماره امریکا، ما واتساپ درست کنیم. که هر کسی که اگر روی پروفایل ما بره، پروفایل واتساپ ما و شماره ما رو ببینه که شماره امریکا است، شماره اصلی خود ما نه. و اگر شما دوستایی که علاقه دارید و اگر میخواین که یاد بگیرید، پس این ویدیو رو تا آخر تماشا کنید. خب دوستان عزیز، در اینجا شما سعی کنید که 3 تا اپلیکیشن هست که به خاطر این کار ما به 3 تا اپلیکیشن نیاز داریم. و در اینجا شما سعی کنید 3 تا اپلیکیشن هست که اصلی مهمی، اصلی کار اپلیکیشن که می اپلیکیشن سومی به نام دیدن میگه، ای است که ما بعد ما توسط عزیز ما شماره دریافت کنیم، شماره رایگان، و بعد ما واتساپ درست کنیم همراه اون شماره. و اولی شکسته بعد ما وقتی که از هر کشوری که ما شماره میگیریم، بعد با همون کشور ما وصل شویم توسط از امی وی پی ان که فیلتر شکن است، توسط از ما باید وصل شویم. و دومیش هم که ما در اپلیکیشن دیدن باید یک اکانت درست کنیم که بدون ایمیل ما اکانت درست کردن نمیتونیم. به این خاطر ما این اپلیکیشن استفاده میکنیم که وسطی به نام تامبنیل است. این ما را ایمیلی رایگان میده. و در قدم اول ما باید اولی را ما باز کنیم که ما اول وصل کنیم در همون کشور، یعنی در کشور امریکا ما باید وصل شویم و این از اینجا اکسپت ان کانتینیو میکنیم. و بعد در اینجا ما کلیک میکنیم تا بره در روی صفحه. ایره از اینجا میگه که اگر میخرید اینجا سبسکرایب کنید و ما نمیخریم، ایره بگ میزنیم و در اینجا ما کلیک میکنیم. البته پیش از اینکه در اینجا کلیک کنید و در اینجا نگاه کنید که با کشور امریکا وصل شدید یا نیست، اینجا کشور امریکا انتخاب شدگی است یا نیست. و شما هم میتونید که هم با کانادا وصل شوید، هم با برزیل، هم مکزیکو، هم امریکا. و ما امریکا را فعلا ما انتخاب میکنم و بعد در اینجا ای وصل میشه و کمی منتظر باشیم و ای وصل میشه. ای وصل شد حالی و حالی برمیگردیم. وقتی که برگشتیم و حالی ما میخوایم که در دیدن اکانت درست کنیم، به خاطر ازی که ما باید یک ایمیل رایگان دریافت کنیم، ای وسطی رو ما انتخاب میکنیم. وقتی ایره که ما اوپن کردیم و در اینجا ای صفحه میاد که ایره از اینجا کلوز میکنیم و در اینجا نگاه کنید که ما را یک تا ایمیل داد و این ایمیل ما کاپی میگیریم. در اینجا روی کاپی کلیک میکنیم و این کاپی میشه، باز برمیگردیم میریم در صفحه اصلی و بعد این اپلیکیشن آخری را ما باز میکنیم که توید لاین است و این را از اینجا باز میکنیم و در اینجا این را از اینجا کلوز کرده و در ازی بعد ما یک اکانت درست کنیم و در قدم اول این را گیت استارت در اینجا کلیک میکنیم و در اینجا کلیک میکنیم. البته در اینجا دیگه دست نمیزنیم، در اینجا کلیک میکنیم و در اینجا پیست میکنیم. امو ایمیلی که ما کاپی گرفتیم در اینجا پیست میکنیم و بعد در اینجا کلیک میکنیم و در اینجا یک تا پاسورد برای خود انتخاب میکنیم و بعد ساین اپ، روی ساین اپ کلیک میکنیم و در اینجا این اکانت ما درست شد و حالا روی کانتینیو کلیک میکنیم و بعد این صفحه میاد که در اینجا نات نو، روی ازی کلیک میکنیم، روی اسکیپ کلیک میکنیم و بعد دومیش رو انتخاب میکنیم don't use my location، یعنی موقعیت خود ما انتخاب نمیکنیم و در اینجا کلیک میکنیم و حال اینجا یک تا کد 3 رقمی در اینجا وارد میکنیم که از همون کد ما را شماره بدیم. مثل که ما 512 ما انتخاب میکنم. وقتی که شما کد انتخاب میکنید حتما در این سمتش اما پرچم امریکا باشه، دیگه پرچم نباشه، به خاطر که ما با کشور امریکا وصل شدیم همراه وی پی ان. و در اینجا روی کانتینیو کلیک میکنیم و در اینجا نگاه کنید که ما را 5 تا شماره داد و حال ما نمیدانیم که این کدام اینا درست است. البته بیشتری از اینا نمیشه واتساپ درست کرده و ما باید امتحان کنیم. اول باید اینا رو چک بکنیم که کدام اینا درست است که ما باید چی درست کنیم، واتساپ درست کنیم. و حال در اینجا این گوشی دیگه است و در اینجا ما این واتساپ ما باز میکنیم. اول ما در این واتساپ دیگه ما امتحان میکنیم که آیا امی شماره ها درست است یا نیست. و در اینجا نگاه کنید که اول امی کشور امریکا انتخاب شدگی است که در اینجا +1 است و در اینجا این شماره را ما
وارد میکنیم. 512 967 1594 و این ما در اینجا نکست میکنیم تا ما ببینیم که این شماره درست است یا نیست. این شماره درست نیسته و حال ایره از اینجا پاک میکنیم و دومی را ما انتخاب میکنیم 561 0909 و ایره ما سیل میکنیم که آیا این درسته، این هم درست نیسته و سومیش را به همین قسم ما انتخاب میکنیم. سیل میکنیم 528 3948 و این هم درست نیسته. دوستان نگاه کنید که آخری از این درست برآمد. نگاه کنید که ما آخریش رو ما امتحان کردم، آخری از این درست برآمد و حال ما چیکار میکنیم؟ روی از این آخری کلیک میکنیم و بعد در اینجا روی کانتینیو کلیک میکنیم. از این گوشی خود که البته شما امتحان میکنید اوکی نکنید و از این گوشی شما کار کنید، چون که اگر از این گوشی که شما امتحان میکنید اگر اوکی کنید باز OTP کد میخواد که در پیش شما نیسته و بعد در اینجا روی not now اسکیپ و حالی در اینجا شما سل کنید که در این صفحه امی شماره است و حالی این ما در اینجا رویش کلیک میکنیم و این کاپی میشه. وقتی که کاپی شد برمیگردیم میریم واتساپ خود باز میکنیم و در اینجا یک واتساپ بیزنس هست، روی اگری اند کانتینیو و در پایینش این شماره قبلی است. البته در پایین ما کلیک میکنیم و در اینجا اول ما کشور امریکا را انتخاب میکنیم و بعد در اینجا امو شماره را پیست میکنیم و حال پیست کردیم در اینجا ایره اوکی میکنیم و بعد در اینجا اگر ما اوکی کنیم و از طریق ازمی توییت لاین ما کد آمد. نگاه کنید که این کد است 527 340 527 340 و در اینجا ما کد که مازی که وارد کنم و در اینجا اکانت واتساپ ما جور میشه. نگاه کنید و روی کانتینیو ما کلیک میکنم الاو و حالی سیل کنید که البته این واتساپ بعضی شماره ها در این درست کردگی است. اگر شما وقتی که باز کنید یک کسی به می نام درست کرد، یعنی که واتساپ یک کسی است که شما استفاده میکنید. ایره مثل که ما یک نام صحیح بدم اینجا، نام خود میدم در اینجا کاتگوری و در کاتگوری ازی ما چی بدم نمیدونم که کاتگوری ازی چی بدم، ایژوکیشن میدم و بعد البته این واتساپ بیزنس است و در اینجا اگر خواستید شما عکس خود بدید و در اینجا روی نکست کلیک میکنم و در اینجا شما سیل کنید که این واتساپ ما جور شد و حالی اگر ما بریم در روی 3 نقطه در اینجا روی سیتینگ و در اینجا شما سیل کنید روی پروفایل خود ما چی کنیم و سیل کنید که امو شماره آخری که ما امتحان کرده بودم امو شماره در این واتساپ ما است، یعنی که این شماره امریکا است، شماره فیک است، شماره خود ما نیست و هر کسی که اگر پروفایل ما را چک کنه سیل کنه میبینه که شماره ازی شماره امریکا است. و حال یک چیز دیگه هم است، اگر شما میخواین که امی واتساپ برای همیشه از شما باشه که دیگه هیچ کس نتواند که ایره دست بزنه یا داخل ازی خارج داخل شوه و شما ایره باید سکیور کنید. میرید روی سیتینگ و در اینجا روی اکانت و بعد در پایین در اینجا تو استپ وریفیکیشن در اینجا شما کلیک میکنید و ایره از اینجا انیبل کرده از خود یک تا کد میدید شما و بعد در اینجا باز همون کد تکرار میکنی و در اینجا ایمیل خود میدی و در اینجا ایمیل خود داده نکست میکنی و باز همون ایمیل خود میدی و سیف میکنی و حالا هیچ کس نمیتواند که دیگه امی واتساپ شما را باز کند. اگر صاحب خود امو واتساپ هم اگر باز کنه و برای او یک وریفیکیشن کد میاد که کد ششقمی که خود شما امی الان که من وارد کردم امی کد در پیش اونا میخواد که او کد پیش ما است و دیگه نمیتواند که واتساپ خود را باز کنه و حالا این واتساپ برای همیشه از خود ما شد. نگاه کنید این واتساپ برای همیشه ای از خود ما شده و نگاه کنید که کد خواست اگر ما کد اصلی خود بزنم و در اینجا این کد باز میشه. با تشکر از اینکه که ما را تا آخر همراهی کردین. اگر این ویدیو خوشتان آمد حتما ویدیو را لایک کنید، شیر کنید و نظرات خوبتان را در کامنت بنویسید و اگر شما دوستای میخواین که از ما حمایت کنید پس چینل ما را سبسکرایب نموده و علامت زنگ را هم بزنید تا هیچ یک از ویدیوهای آینده ما را از دست ندهید. تا برنامه های آینده، خدا نگهدار.